أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروزه در خطبه ها به جنگ احزاب اشاره می شود. در ادامه جزئیات بیشتری از این نبرد ذکر شده است. هنگامی که مشرکین با وجود عبور از خندق به هیچ موفقیتی دست نیافتند و با شکست سنگینی روبرو شدند، تصمیم گرفتند که صبح روز بعد همگی دست جمعی حمله کنند و هیچ کس عقب نماند. آنها تمام شب برای این حمله آمادگی کردند و پیش از طلوع خورشید در مقابل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و بر روی خندق صف‌آرایی کردند. مشرکین از هر طرف خندق را محاصره کردند و یکی از لشکریان خود را به سوی خیمه رسول الله صلی الله علیه و سلم هدایت کردند که در آن خالد ابن ولید نیز حضور داشت. در این میان نبرد شدیدی در گرفت. تیراندازی سختی از دو طرف انجام شد و کفار با دقت در انتظار هر گونه غفلت از سوی مسلمانان بودند تا فرصتی برای عبور از خندق پیدا کنند. این حملات به صورت پراکنده ادامه داشت. در این زمان وحشی بن حرب با نیزه‌ای کوچک طفیل بن نعمان را که برخی منابع او را طفیل بن مالک بن نعمان انصاری نامیدند به شهادت رساند. همچنین حضرت سعد بن معاذ در این نبرد مورد اصابت تیری قرار گرفت که از آن زخمی شد و چند روز بعد بر اثر همان زخم به شهادت رسید. این روز برای مسلمانان بسیار دشوار بود، به طوری که حتی اقامه نماز در وقت خود نیز سخت شده بود. به دلیل درگیری‌های مداوم و حملات پی در پی، گزارش‌هایی از آن روز وجود دارد که به نظر می‌رسد برخی از راویان نتوانستند این اتفاقات را به درستی حفظ کنند. به مرور زمان این ماجرا چنین نقل شد که مسلمانان از جمله نبی اکرم صلی الله علیه و سلم قادر به اقامه نماز ظهر و عصر در وقت خود نشدند و نمازها تا غروب آفتاب به تأخیر افتاد. روایت‌های مختلفی نیز وجود دارد که این نمازها پس از غروب خورشید ادا شدند. برخی از مورخین حتی به حد اغراق رسیدند و گفتند که خداوند خورشید غروب شده را بازگرداند تا مسلمانان بتوانند نماز ظهر و عصر خود را ادا کنند، اما در واقع چنین اتفاقی نیفتاده است. بدون شک آن روز بسیار سخت و طاقت فرسا بود. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و تمام مسلمانان تحت حملات مستمر بودند، اما این طور نبود که هیچ کس به ویژه نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قادر به خواندن نماز نباشد. آن روزها واقعا دشوار بودند، ولی به هر حال نمازها ادا شدند، هرچند در شرایطی از ترس و اضطراب. به نظر می رسد که در وقت نماز عصر شدت حملات به حدی بود که اقامه این نماز دشوار شد و احتمالاً با تأخیر و در تنگنای زمانی ادا شده است. در کتاب سیرت خاتم النبیین حضرت میرزا بشیر احمد این ماجرا را به این صورت بیان کرده اند که گفته شده نمازهای مسلمانان در آن روز به موقع ادا نشدند درست نیست، بلکه همانطور که از روایات صحیح استنباط می شود فقط نماز عصر به دلیل شدت خطر و مشغولیت‌های مداوم به تأخیر افتاد
و این نماز با نماز مغرب جمع شد. برخی روایات نیز حکایت از این دارند که تنها نمازهای ظهر و عصر با تأخیر خوانده شدند، ولی به طور کلی نمازها به وقت خود ادا شدند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز این موضوع را چنین بیان کردند. ایشان نوشتند که یک روز شدت حملات به حدی رسید که مسلمانان نتوانستند برخی از نمازهای خود را در وقت مقرر ادا کنند. این موضوع برای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چنان دردناک بود که ایشان فرمودند خداوند کفار را مجازات کند، زیرا آنان نمازهای ما را ضایع کردند. این گفته رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نوری بزرگ بر اخلاق والای ایشان می اندازد و نشان می دهد که عزیزترین چیز در دنیا برای ایشان عبادت خداوند بود. حتی زمانی که دشمن از همه طرفها مدینه را محاصره کرده بود، در حالی که جان مردان مدینه در خطر بود، همچنین زنان و کودکان نیز در معرض خطر بودند. دلهای مردم مدینه دائما در حال اضطراب بود که مبادا دشمن از نقطه‌ای وارد شهر شود. با این حال دغدغه اصلی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این بود که عبادت خداوند به موقع و به بهترین شکل انجام شود. حتی در این شرایط ترس و نگرانی تنها دغدغه ایشان این بود که عبادت از دست نرود. عبادت مسلمانان مانند یهودیان، مسیحیان و هندوها به یک روز خاص در هفته محدود نمی شود، بلکه مسلمانان 5 بار در شبانه روز نماز می خوانند. در چنین زمانهای خطرناکی حتی یک بار اقامه نماز در روز دشوار است، چه برسد به 5 بار و آن هم با جماعت و به بهترین شکل. اما حتی در این روزهای سخت نیز رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم این 5 نماز را به موقع ادا می کردند. اگر یک روز به دلیل شدت حملات دشمن ایشان نتوانستند با آرامش و اطمینان نماز خود را در وقتش بخوانند، این موضوع هم برای ایشان بسیار سنگین و آزاردهنده بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام که در زمان خود حکم و عدل هستند، تمامی روایت هایی را که اشاره به ادای نمازها در شب دارند ضعیف اعلام کرده و تنها یک روایت را صحیح دانستند که در آن از خواندن نماز عصر در وقت تنگ یاد شده است. چنان که ایشان در پاسخ به اعتراض یک کشیش درباره ادعای قضا شدن 4 نماز پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ خندق چنین فرمودند: دیگر این که در هنگام حفر خندق 4 نماز جمع شده بودند. پاسخ این وسوسه احمقانه این است که خداوند فرموده است در دین هیچ سختی نیست، یعنی هیچ سختی وجود ندارد که باعث تباهی انسان شود. بنابراین در مواقع ضرورت و بلایای طبیعی حکم جمع و قصر نمازها صادر شده است. اما در این مورد در هیچ حدیث معتبر ما به ذکر جمع 4 نماز پرداخته نشده است. ممکن است این اتفاق بیفتد، اما در هیچ حدیث معتبری نیامده است که 4 نماز جمع شده باشند. در کتاب فتح الباری شرح صحیح بخاری نوشته شده است که واقعیت این بود که تنها نماز عصر در وقت تنگ خوانده شد. اگر شما در آن زمان پیش ما بودید، من از شما میپرسیدم که این روایت را از کجا آورده اید؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام به مخالف خود خطاب کرده و میفرمایند اگر شما مقابل من بودید، من از شما میپرسیدم که این روایت را از کجا آورده اید؟ آیا این روایت که 4 نماز فوت شده اند متفق علیه است؟ در واقع از نظر شرعی تنها جمع 2 نماز یعنی ظهر و عصر و مغرب و عشا ممکن است. بله، در یک روایت ضعیف ذکر شده است که ظهر و عصر و مغرب و عشا جمعاً خوانده شدند، اما احادیث صحیح دیگر این را رد می کنند و تنها ثابت است که نماز عصر در وقت تنگ خوانده شد. به هر حال واضح است که تمامی نمازهای روزانه جمع نشدند، بلکه تنها نماز عصر در زمان کم خوانده شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم
از این که نتوانستند نماز را به شیوه صحیح و آرام ادا کنند ابراز تأسف کردند. در جزئیات جنگ احزاب نیز بیشتر ذکر شده است که جنگ خندق برای مسلمانان به عنوان یک معرکه اعصاب خرد کن تلقی شد. علاوه بر ترس و اضطراب جنگ، شدت گرسنگی و سختی شرایط جوی نیز در اوج خود بود. در این شرایط مسلمانان چندین روز با گرسنگی مواجه شدند. در همین حین یک کمک غیبی به وقوع پیوست. گروهی از مسلمانان که به منظور تدفین یکی از عزیزانشان در حال حرکت بودند، به طور غیرمنتظره‌ای 20 شتر حامل غله یافتند که از سوی بنی غریزه به سمت قریش مکه فرستاده شده بود. این کمک‌های غذایی به واسطه سفارش و تلاش ویژه حیی بن اخطب ارسال شده بود. پس از یک درگیری کوتاه، مسلمانان موفق به تصاحب تمام این شترها شدند و آنها را به حضور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیشکش کردند. اهل خندق از این غله استفاده کردند و تعدادی از شترها را ذبح کرده و بقیه را برای بازگشت به مدینه حفظ کردند. وقتی که ابو سفیان سپهسالار قریش از این خبر مطلع شد، گفت: هویی، چقدر منحوس ثابت شد. حالا که ما به خانه برمیگردیم برای بارگیری هیچ حیوانی نداریم. در شرایط جنگ تصرف این منابع غذایی کاملا مجاز بود. علاوه بر این ذکر شده که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به احزاب بددعایی کردند. حضرت جابر بن عبدالله روایت می کنند که در روزهای دوشنبه، سه‌شنبه و چهارشنبه بین نماز ظهر و عصر آن حضرت تشریف آوردند و بر سر خود چادر گذاشتند و در حالی که دستهایشان را بلند کردند بر احزاب بددعا کردند. حضرت جابر میگویند که ما در چهره آن حضرت شادی را مشاهده کردیم. عبدالله بن ابی بن اوفی نیز بیان می کند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بر احزاب بددعایی کردند. ابو نعیم در گزارشی اضافی می افزاید که آن حضرت تا زوال خورشید صبر کردند. سپس در میان مردم ایستادند و فرمودند: ای مردم، از مواجهه با دشمن نترسید و از خداوند عافیت بخواهید. اگر سرنوشت شما مواجهه با دشمن باشد، صبر کنید و بدانید که بهشت در سایه شمشیرهاست. سپس فرمودند: اللهم اكتب سریع الحساب، اهزم الاحزاب، اللهم اهزمهم وانصرنا علیهم. ای خدا، تو کتاب نازل کردی و به سرعت حساب میکشی. احزاب را شکست بده. ای خدا، آنها را شکست بده و در برابر آنها به ما یاری عطا کن. در یک روایت دیگر این دعا نیز ذکر شده است: ای خدا، به عهد و وعده‌ات به تو پناه میبرم. ای خدا، اگر بخواهی این عبادت انجام نمی شود. ابو سعید خدری نقل می کنند که ما به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گفتیم: ای رسول خدا، حالمان بسیار خراب است و به شدت نگران هستیم. آیا کلمات خاصی برای گفتن داریم یا دعایی هست که به ما آموزش دهید؟ حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: بله، شما بگویید: اللهم استر عورتنا و امن روعتنا. ای خدا، عیبهای ما را بپوشان و ترسهای ما را دور کن. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز بیان کردند که برخی مسلمانان به شدت مضطرب به حضور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و گفتند: ای رسول خدا، اوضاع بسیار خطرناک شده و به نظر می رسد که هیچ امیدی به نجات مدینه وجود ندارد. اکنون از خداوند بخواهید و دعای خاصی به ما بیاموزید تا فضل او بر ما نازل شود. حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: شما نگران نباشید، بلکه از خداوند دعا کنید که به ضعف‌هایتان پرده بپوشاند و دلهایتان را تقویت کند
و اضطراب را از شما دور کند. سپس خود حضرت نیز دعا کردند: اللهم نزل الكتاب سریع الحساب اهزم الاحزاب اللهم اهزمهم و زلزلهم. و همچنین این دعا را خواندند: یا صریخ المکر و یا مجیب المضطرین، غم و اندوه و کرب من را برطرف کن، زیرا تو میبینی که بر من و یارانم چه نازل شده است. ای خدا، آن گروهی که جمع شده اند را شکست بده. ای خدا، دوباره درخواست میکنم که آنها را شکست بده و بر ما غلبه عطا کن و اراده هایشان را متزلزل کن. این دعاهای دردمندان، ای کسی که دعاهای دردمندان را میشنوی، ای پاسخگوی فریادهای دردمندان، غم و اندوه و اضطراب مرا دور کن، زیرا تو بر مصائب و مشکلاتی که من و یارانم با آن مواجه هستیم آگاهی. تاریخ حاکی از آن است که جنگ به اوج خود رسیده بود و قریش مکه و قبایل حلیف آنها از محاصره طولانی خسته شده بودند و به سرعت می‌خواستند تا با یک حمله حتمی پایان کار مسلمانان را رقم بزنند. از نظر نظامی مسلمانان از 4 طرف محاصره شده بودند و بنو غریزه حلیف آنها نیز در درون مدینه قرار داشت. این عوامل امیدها و روحیه کافران را به شدت تقویت می‌کرد و آنها می‌خواستند که به صورت همزمان به مدینه حمله کنند و آن را از بیخ و بن ویران کنند. سران کافران در حال برنامه‌ریزی برای این حمله بودند و به فکر تدابیر خود بودند، در حالی که خداوند نیز تدبیری خاص داشت و تقدیرش بر این بود که بر آنها بخندد و به آنها نشان دهد که در سرنوشتشان چه خواهد گذشت. سپس خداوند دست بر کمک غیبی خود گذاشت. حضرت میرزا بشیر احمد رحمه الله در کتاب سیرت خاتم النبیین به تفصیل این موضوع را بیان کرده و می نویسد که شخصی به نام نعیم ابن مسعود از قبیله غطفان و زیر شاخه قبیله اشجع که در این جنگ در مقابل مسلمانان می جنگید به مدینه رسید. این شخص در دل مسلمان شده بود، اما هنوز کافران از مسلمان شدن او خبر نداشتند. او از این وضعیت به نفع خود استفاده کرده و با هوشیاری کامل تدبیری اندیشید که موجب تفرقه و شکاف در صفوف کافران شد. نعیم ابن مسعود نخست به قبیله بنو غریزه رفت و چون ارتباطات قدیمی با رئیسان آنها داشت به آنها گفت: به نظر من شما کار درستی نکردید که با قریش و غطفان در مورد محمد صلی الله علیه و آله و سلم بدعهدی کرده اید. قریش و غطفان فقط چند روز مهمان هستند و شما باید در اینجا بمانید، زیرا این وطن شماست و شما باید با مسلمانان در ارتباط باشید. به یاد داشته باشید که قریش وقتی از اینجا بروند هیچ توجهی به شما نخواهند کرد و شما را به حال خودتان رها خواهند کرد. او ادامه داد: پس حداقل از قریش و غطفان بخواهید که به عنوان یرغمال چند نفر از آدمهایشان را به شما تحویل دهند تا شما مطمئن شوید که از جانب آنها خیانت نخواهد شد. رئیسان بنو غریزه این نکته را درک کردند و به این نتیجه رسیدند که از قریش یرغمالهایی درخواست کنند تا در آینده با مشکلی مواجه نشوند. پس از آن نعیم ابن مسعود به رئیسان قریش رفت و گفت: بنو غریزه نگران هستند که پس از رفتن شما به مشکلاتی دچار شوند. به همین دلیل آنها در اتحاد شما دچار تزلزل شده و قصد دارند به عنوان تضمین از شما چند یرغمال درخواست کنند، اما شما هرگز نباید آنها را یرغمال کنید، زیرا ممکن است آنها با خیانت یرغمالها را به مسلمانان بسپارند. سپس نعیم همینطور به قبیله غطفان نیز این نکات را گوشزد کرد. خداوند به گونه‌ای مقدر فرمود که قریش و غطفان قبل از آن در فکر حمله متحد به مسلمانان بودند
و این حمله را به صورت همزمان از 4 طرف انجام دهند تا مسلمانان به خاطر کمبود تعدادشان نتوانند به خوبی مقاومت کنند و خطوط دفاعیشان شکسته شود. بر این اساس آنها به بنو غریظه پیامی فرستادند که محاصره طولانی شده و مردم تحت فشار هستند. بنابراین پیشنهاد می دهیم که همه قبایل فردا یک حمله متحد به مسلمانان داشته باشند. از این رو شما نیز برای حمله فردا آماده شوید. بنو غریظه که قبل از آن با نعیم ابن مسعود صحبت کرده بودند پاسخ دادند فردا روز سبت است و به همین دلیل معذوریم. همچنین تا زمانی که شما تعدادی از افراد خود را به عنوان تضمین به ما ندهید که بعداً خیانت نخواهید کرد نمی توانیم در این حمله شرکت کنیم. وقتی قریش و غطفان این پاسخ را از بنو غریظه شنیدند حیرت زده شدند و گفتند واقعا نعیم راست گفت که بنو غریظه در حال طراحی خیانت به ماست. از طرف دیگر وقتی بنو غریظه پاسخی از قریش و غطفان دریافت کردند مبنی بر این که ما یرغمال نمی دهیم، اگر می خواهید باید به ما کمک کنید، آنها نیز گفتند واقعا نعیم به ما مشاوره درستی داد که نیت قریش و غطفان خوب نیست. به این ترتیب تدبیر نعیم باعث ایجاد شکاف و اختلاف در اردوگاه کافران شد و هر دو طرف نسبت به یکدیگر مشکوک شدند. این تدبیر نعیم بود، اما هنری که نعیم به خرج داد این است که در جای چنین مأموریت حساسی تا می توانست هیچ سخنی از دهانش خارج نشد که به طور خاص به عنوان دروغگویی محسوب شود. اتخاذ هر نوع تدبیر یا نقشه‌ای برای حفظ خود از شر دشمن هیچ گونه ایرادی ندارد و بلکه جزئی بسیار مفید از هنر جنگ به شمار می آید که می توان از آن برای ناکام کردن دشمن ظالم و جلوگیری از ریختن بیمورد خون استفاده کرد. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه بیان فرمودند که چند روز بعد دو طرف تصمیم گرفتند که در یک زمان معین لشکر یهود و مشرکان به طور همزمان به مسلمانان حمله کنند. اما در این زمان یاری خداوند به شکلی عجیب ظاهر شد. نعیم مردی از قبیله غطفان در دلش مسلمان بود. او هم با کفار آمده بود، اما در انتظار فرصتی بود تا بتواند به مسلمانان کمک کند. هرچند یک فرد چه کاری میتواند انجام دهد، اما وقتی او دید که یهود نیز به کفار پیوستند و به نظر میرسد که هیچ گونه حفاظتی برای مسلمانان وجود ندارد، آنچنان تحت تأثیر قرار گرفت که تصمیم گرفت حتما برای دور کردن این فتنه کاری انجام دهد. بنابراین هنگامی که این تصمیم اتخاذ شد که دو طرف به صورت مشترک حمله کنند، او به بنو غریظه رفت و به رئیسان آنها گفت اگر لشکر عرب بگریزد مسلمانان با شما چه خواهند کرد؟ شما با آنها معاهده ای کرده اید و در نتیجه نقض این معاهده چه مجازاتی در انتظار شماست؟ حدس بزنید. آنها کمی ترسیدند و پرسیدند پس چه کنیم؟ نعیم گفت وقتی عربها از شما درخواست حمله مشترک کردند، از مشرکین بخواهید که 70 نفر از مردان خود را به عنوان یرغمال به ما بدهند. آنها از قلاع ما حفاظت خواهند کرد و ما از پشت به مسلمانان حمله خواهیم کرد. سپس او به سرداران مشرکین رفت و به آنها گفت این یهود مدینه نشین هستند. اگر در موقعیت مناسب به شما خیانت کنند شما چه خواهید کرد؟ اگر برای خوش آمد مسلمانان و جلب عفو و از شما خواسته باشند که افراد خود را به عنوان ارغمال تحویل دهند و آنها را به مسلمانان بسپارند چه خواهید کرد؟ شما باید آنها را آزمایش کنید تا ببینید آیا به عهد خود وفا دارند یا نه و به زودی آنها را به حمله رسمی دعوت کنید. سرداران کافران این مشورت را درست دانسته و روز بعد به یهود پیامی فرستادند که ما می‌خواهیم یک حمله مشترک انجام دهیم. شما هم با لشکر خود برای حمله آماده شوید.
بنو غریزه پاسخ دادند: اولا فردا روز سبت ماست و ما در روز سبت نمی جنگیم، بنابراین نمی توانیم در آن روز مبارزه کنیم. ثانیا ما ساکنان مدینه هستیم و شما از خارج هستید. اگر شما در جنگ از ما دست بکشید وضعیت ما چه خواهد شد؟ بنابراین شما باید 70 نفر را به عنوان یرغمال به ما بدهید. تنها در این صورت می توانیم در جنگ شرکت کنیم. از آنجا که در دل کافران از قبل شکی ایجاد شده بود، آنها با این درخواست بنو غریزه موافقت نکردند و گفتند: اگر اتحاد شما با ما واقعی است، چنین خواسته ای معنی ندارد. این واقعیت باعث شد که در دل یهود نیز شک و تردید ایجاد شود و از طرفی در دل کافران نیز تردیدهایی به وجود آید و همانطور که قاعده است، زمانی که شک و تردید در دلها به وجود می آید، روح شجاعت نیز از بین می رود. سپس تقدیر الهی در قالب یک شب طوفانی و تند ظاهر شد، به طوری که احزاب و قبایل مختلف مجبور به فرار شدند. ابن اسحاق در این باره چنین می نویسد: خداوند در شبی سرد طوفانی سختی فرستاد که دیگ‌های کافران را واژگون کرد و ظرف‌ها را به پرتاب درآورد. بلازری نیز می نویسد: سپس خداوند به وسیله این طوفان در برابر کفار به مسلمانان یاری رساند. این طوفان زرد رنگ بود که چشمان آنها را پر کرد و به درون آنها ضعف و بزدلی را وارد ساخت و کفار به عقب برگشتند و به محل استقرار خود رفتند. باد بر آنها می‌وزید و فرشتگان آنها را پوشاندند و چشمانشان را کور کردند. به همین دلیل آنها به عقب برگشتند. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه در این خصوص بیان فرمودند که ممکن بود کوشش صلح جویانه نعیم ابن مسعود نتیجهش بی ثمر بماند و پس از یک لغزش و تزلزل موقتی در کفار دوباره روح اتحاد و ثبات زنده شود. اما خداوند مقدر فرمود که بعد از این حوادث شبانه طوفانی بسیار سخت بوزد که در اردوگاه وسیع کفار که در فضایی باز قرار داشت آشوبی بی نظم به وجود آورد. خیمه ها واژگون شدند، پرده های قنات ها پاره و به پرواز در آمدند و دیگ ها به سوی آتش ها واژگون شدند و بارانی از شن و سنگریزه به گوش ها، چشم ها و بینی ها ریخت. بالاتر از همه اینها بدترین قضیه این بود که آتش های جمعی که طبق سنت باستانی عرب به طور مداوم در شب روشن نگه داشته می شدند، به مانند خس و خاشاک به این سو و آن سو پرواز کرده و خاموش شدند. آنها به شدت معتقد بودند که این آتش‌ها نباید خاموش شوند. این مناظر به قلب‌های واهم زده کفار که قبل از آن نیز به دلیل محاصره و تجارب تلخ بی‌اعتمادی دچار تزلزل شده بودند، ضربه سخت وارد کرد که دیگر نتوانستند به حالت طبیعی بازگردند و پیش از صبح افق مدینه از گرد و غبار لشکر کفار پاک شد. چنانچه هنگامی که طوفان به شدت می‌وزید، ابو سفیان رؤسای قریش را گرد خود جمع کرد و گفت: مشکلات ما بسیار افزایش یافته است و اکنون در اینجا ماندن مناسب نیست. بهتر است که به خانه برگردیم و من به هر حال میروم. این گونه گفت و سپس دستور برگشت به یارانش را صادر کرد و سوار بر شترش شد. اما به شدت مضطرب بود، به طوری که فراموش کرد پاهای شتر را باز کند و پس از سوار شدن بر شتر متوجه شد که پاهای شتر همچنان بسته اند. در این حال اکرم ابن ابو جهل در کنار ابو سفیان ایستاده بود و به طعنه گفت: ابو سفیان، تو فرمانده لشکر هستی، چگونه میتوانی لشکر را ترک کنی
و به فرار بپردازی و به دیگران حتی فکر هم نکنی. ابو سفیان از این سخن شرمنده شد و از شتر پیاده شد و گفت پس من هنوز نمی روم، اما شما زودتر آماده شوید و هرچه زودتر از اینجا بروید. بنابراین مردم به سرعت در حال آماده سازی بودند و ابو سفیان پس از اندکی زمان بر شتر سوار شد و به سمت عقب روانه گردید. در آن زمان قبایل غطفان و دیگران از فرار قریش بیخبر بودند، اما زمانی که اردوگاه قریش به سرعت خالی شد، دیگران نیز از این موضوع مطلع شدند و به همین خاطر آنها نیز مضطرب شده و اعلام فرار کردند. همچنین بنو غریزه به درون قلعه‌های خود بازگشتند و رئیس بنو نضیر حیی بن اخطب نیز به قلعه‌های آنها رفت و به این ترتیب قبل از طلوع صبح تمام میدان خالی شد و به صورت ناگهانی و شگفت‌انگیزی مسلمانان از حالت مغلوب به پیروز تبدیل شدند. زمانی بود که خطر می رفت کفار بر مسلمانان تسلط یابند، اما ناگهان اوضاع تغییر کرد و مسلمانان به پیروزی رسیدند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه به تفصیل این واقعه را شرح دادند و می‌فرمایند در شبی پر از شک و تردید لشکر کفار به خیمه‌های خود رفت تا استراحت کند، در حالی که خداوند متعال به یاری آسمان راه دیگری گشود. در آن شب طوفان شدیدی وزید که پرده‌های خیمه‌ها را درید و دیگ‌های پخته شده بر آتش را بر زمین انداخت و آتش برخی قبایل را خاموش شد. در میان مشرکین عرب رواج داشت که آنان به طور مداوم آتش روشن نگه می داشتند و آن را نیک شگون می دانستند. اگر آتش کسی خاموش می شد، او اعتقاد داشت که روزش شوم است و به همین خاطر خیمه‌اش را جمع کرده و از میدان نبرد عقب نشینی می کرد. به دلیل خاموش شدن آتش برخی قبایل، آنان طبق این رسم خیمه‌های خود را برداشتند و به عقب برگشتند تا یک روز بعد دوباره به لشکر بپیوندند. اما به خاطر تنش‌های روز در دل سرداران لشکر تردیدهایی به وجود آمد. سایر قبایل که شاهد عقب نشینی بودند گمان کردند که شاید یهودیان با مسلمانان متحد شده و به آنان حمله کردند. بنابراین آنان نیز به سرعت خیمه‌های خود را جمع کردند و از میدان فرار کردند. ابو سفیان که در خیمه‌اش استراحت می‌کرد، خبر این واقعه به او رسید. او به وحشت افتاد و بر شتر خود سوار شد و تلاش کرد که فرار کند، اما دوستانش به او یادآوری کردند که این چه حماقتی است. در نتیجه او رسن شتر را باز کرد و به همراه یارانش به سرعت از میدان گریختند. وقتی کفار به این حالت افتادند، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حذیفه بن یمان را برای بررسی اوضاع به میدان فرستادند. در سیرت خاتم النبیین آمده است در شبی که کفار به طور خودجوش از میدان جنگ فرار می کردند، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از صحابه خود خواستند که کسی برود و حال لشکر را ببیند، اما صحابه به دلیل شدت سرما، ترس، خستگی و گرسنگی نمی توانستند پاسخ دهند یا حرکتی کنند. در نهایت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم حذیفه بن یمان را به نام صدا کردند. او از شدت سرما با دستانی لرزان به حضور ایشان آمد. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با محبت دست بر سر او کشیدند و دعای خیر کردند و فرمودند نگران نباش، ان شاء الله آسیبی به تو نخواهد رسید. به آرامی به خیمه‌های کفار برو و با کسی درگیر نشو و خودت را نشان نده. حذیفه میگوید زمانی که حرکت کردم احساس کردم که هیچ اثری از سرما وجود ندارد، در حالی که قبلا از شدت سرما می لرزیدم. حالا حس می کردم که در یک حمام گرم در حال گذر هستم و دیگر هیچ ترسی نداشتم.
او به آرامی و بدون صدا به خیمه‌های کفار رسید و دید که ابو سفیان در کنار آتش ایستاده و خود را گرم می کند. حذیفه کمانش را به سمت ابو سفیان نشانه گرفت و نزدیک بود تیر بیندازد، اما به یاد فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایستاد و تیر را پرتاب نکرد، چرا که ابو سفیان آنقدر نزدیک بود که قطعا نجات نمی یافت. در آن لحظه ابو سفیان به یارانش فرمان بازگشت داد و بر شتر خود سوار شد، اما به دلیل وحشت فراموش کرد پاهای شتر را آزاد کند. سپس حذیفه به سلامت بازگشت. حذیفه میگوید زمانی که به خیمه خود رسیدم آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در حال نماز بودند. من تا پایان نماز صبر کردم و سپس تمام وقایع را به ایشان اطلاع دادم. آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم شکر خدا را به جا آوردند و فرمودند این پیروزی به واسطه هیچ تلاشی یا قدرت ما نبوده، بلکه تنها به خاطر فضل خداوند متعال است که احزاب را به عقب راند. به دنبال این واقعه خبر فرار کفار به سرعت در میان مسلمانان منتشر شد. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز این حادثه را به صورت زیر توضیح می‌دهند. در آخرین ثلث شب میدان جنگ که نزدیک به 25,000 کفار در آن خیمه نشین بودند به گونه‌ای ویران شد که گویی جنگلی در آنجا وجود نداشت. در آن لحظه خداوند به رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از طریق وحی خبر داد که دشمن شما را فراری داده ایم. خداوند به آن حضرت خبر داد و به همین دلیل ایشان از صحابه سوال کردند که چه کسی آماده است بیاید. او در تلاش بود تا یکی را برای بررسی وضعیت بفرستد و به اطرافیان خود صدا زد. در آن ایام سرد مسلمانان با کمبود پوشاک مواجه بودند و به خاطر شدت سرما زبانها یخزده و قادر به سخن گفتن نبودند. برخی صحابه میگویند ما صدای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را شنیدیم و میخواستیم پاسخ دهیم اما نتوانستیم صحبت کنیم. تنها حذیفه بود که گفت یا رسول الله چه باید کرد؟ حضرت مصلح موعود رضی الله عنه اشاره می‌کنند که آن حضرت فرمودند نه، من به شخص دیگری نیاز دارم. سپس بار دیگر پرسیدند آیا کسی هست؟ اما به دلیل شدت سرما دیگران قادر به پاسخگویی نبودند. حذیفه دوباره گفت من در خدمت هستم یا رسول الله. سرانجام آن حضرت به حذیفه فرمودند خداوند به من خبر داده که دشمن شما را فراری داده است. برو و ببین وضعیت دشمن چیست. حذیفه به نزد خندق رفت و دید که میدان کاملا خالی از سپاهیان دشمن است. او به سرعت بازگشت و با شهادت به رسالت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تأیید کرد که دشمن میدان را ترک کرده و فرار کردند. تفصیل باقی مانده را انشاءالله در آینده بیان خواهم کرد. همانطور که می‌دانید وضعیت دنیا به طور روزافزون بدتر می شود و به سمت ویرانی پیش می رود. آمریکا و قدرت‌های بزرگ تمایل ندارند تا بر اساس انصاف عمل کنند. جنگ به طور گسترده‌ای در حال گسترش است. خداوند احمدیان و افراد بیگناه را از نتایج هولناک و بد این جنگ‌ها حفظ کند. برای این منظور ما باید ارتباط خود را با خداوند متعال تقویت کنیم و به دعا توجه بیشتری داشته باشیم. هر احمدی باید به این موضوع توجه نماید. در پاکستان وضعیت احمدیان رو به وخامت گذاشته و شرایط برای آنها به شدت دشوار شده است. برای آنها نیز دعا کنید. همچنین برای وضعیت احمدیان بنگلادش دعا کنید، زیرا آنها نیز با سختی‌های زیادی مواجه هستند. خداوند به همه رحم و فضل نماید. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر